سلام، درس 38م Starting and Finishing، شروع کردن و تمام کردن. Let's get started with a common question. Is there a difference between the verb start and begin? خب یه سوال رایج بین start و begin چه فرقی است؟ خب میخونیم. There's no difference in meaning. در معنی که تفاوتی نداره. I started studying English 3 years ago. من 3 سال پیش شروع کردم انگلیسی خوندن. این جمله دقیقاً برابر است با is as the same as I began studying English 3 years ago. But begin is a little more formal than start. خب این دوتا جمله دیدید عین همن، اما begin یه نمه فرمال تره. اینو بگم بسیاری از این کلمات که خیلی شبیه همن و تفاوتی ندارن، باز شما به این حرف اعتماد نکنید. معمولاً همه این کلمات کالوکیشن هایی دارند که نمیشه جابجاش کرد. برای همینه که میگم این مفهوم اینترچنجبل و این مفهوم سینونیم ها، قبلا فکر کنم در موردش صحبت کردم، یه مفهوم واقعا گول زننده است. فکر نکنید اگر دو تا کلمه سینونیم اینا رو میشه جای هم استفاده کرد. اگر یه جایی گفته این کلمه اینترچنجبل، در همون یه جایی که گفته احتمالاً یا مثلا یه چند جا شبیه اون، ولی همیشه اینجوری نیست. برای همین سعی کنید که یه مهارتی رو بهتون میگم، کار کردن با دیکشنری، اینو یاد بگیرید، همیشه همراهتون باشه. هر چیزی رو یه بار چک کنید، هیچ ضرری در این قضیه نیست. Anyway, the phrase let's get started is an informal way to announce the beginning of an activity. اگه میخواید یه کاری رو شروع کنید میتونید بگید let's get started. خب دیگه شروع کنیم. حالا هر چیزی که هست در ادامه، یا حالت اینفورمال هم داره. You can also say that something got off to a good start. یه کاری ادامهشو نخوندم. If it began well. اگه یه کاری رو شروع کردید و خیلی هم خوب پیش رفت و جلو راه افتاد، میتونید بگید It got off a good start. یعنی خوب راه افتاد. Other collocations for a good start include an encouraging start or promising start. اینا هر دوتاشون encouraging start و promising start اشاره به یک شروع خوب داره. شروعی که نوید بخش اینه که مثلا یک ادامه خوبی هم داشته باشه. لزوما نیست ولی در ابتدا اینجوری به نظر میاد. These expressions show that there is hope for good results in the future. مثلا فرض کنید یه دونده‌ای رو می‌بینید خوب شروع میکنه، میگن oh it was a promising start. خب یه همچین حالتی. حالا اینکه در آخرش چی پیش میاد نه، ولی در ابتدا می‌بینید hope داره، یه امیدی هست که این بهتر بشه. For example, the soccer team got off to a promising start, winning the first 4 games of the season. میگه اون تیم فوتبال یک شروع خیلی خوب و امیدوار کننده داشت که 4 تا بازی اولش هم در فصل برد. در ادامه داریم که if it is not so certain that there will be good results in the future, then you can say a shaky start or unsteady start. A shaky start. shake کلن یعنی لرزیدن دیگه. خب حالا از همون مفهوم یک حالت استعاری، شروعی که خیلی سفت و محکم نیست، قرص نیست، ای با یه بدبختی خلاصه طرف شروع کرده، یا مثلا تیمه می‌بینی مثلا 1-0 میبره یا به سختی میبره، خلاصه دقیقه 90 یه پنالتی، مثلا این شکلی. حالا من مثلا همه فوتبالی زدم، مثلا دیگه هم هست. و یا unsteady start، خیلی چیز نیست، بالانس و متعادل و قرص و محکم نیست این شروع. مثلا the business had a shaky start in the second quarter of 2013 with sales numbers fluctuating daily. میگه که این بیزنسی که داره صحبت میکنه، میگه یه شروع خیلی به قول معروف چی بگیم، لرزان، نه حالا یه شروع ضعیفی در فصل دوم از سال 2013 داشت. کوته میشه ربع دیگه، 1/4. سکند کوته در واقع فصل دوم ساله. میگه بیزنس یک شروع ضعیفی در فصل دوم سال 2013 داشت، به این صورت که ارقام فروش
روزانه بالا پایین می شدن. fluctuate یعنی بالا پایین میره ولی هم تقریبا همش روی خطه، زیاد تغییر آنچنانی نداره، یه ذره میره بالا یه ذره میاد پایین، میره بالا میاد پایین، ولی تغییر عمده‌ای درش نیست. If the beginning of something did not meet expectations، این یه کالوکیشن خوبی یاد بگیریم. To meet expectations یعنی انتظارات رو برآورده کردن. میگه اگر یه چیزی جوری شروع بشه که انتظار رو برآورده نکنه، you can call it a disappointing start، یک شروع ناامید کننده. And if it was really terrible، و اگر واقعا دیگه فاجعه و بد باشه، you can describe it as a disastrous start و یا disastrous، فاجعه بار، یه شروع فاجعه بار. A disastrous start. Kevin failed every single one of his first exams. باریکلا. میگه کوین همه امتحانات اولشو every single one of his first exams، بله همه امتحانات اولشو فیل شد، افتاد. His semester was off to a disastrous start. یعنی اون ترمش، اون سمستر در واقع به اون ترم فصلی میگن، ترم ببخشید آموزشی میگن دیگه، اون دوره‌ای که حالا شما مثلا در بهار شروع میکنید، در پاییز شروع میکنید، هر چیزی. میگه اون سمستر خیلی فاجعه بار شروع شد. Sometimes things go so badly that you need to get out of the situation and have a completely fresh start or new beginning. یه وقتا یه جوری خراب میکنیم که باید اصلا از قضیه بیایم بیرون و دوباره از نو شروع کنیم. Fresh start و یا new beginning. بله fresh start. پس یه شروع مجدد رو با اینها بیان میکنیم. When a successful person or company started without being famous or rich, then we say they had a humble beginning or modest beginning. یه نفری، یه شرکتی، یه گروهی بدون اینکه پول زیادی داشته باشن یا مثلا آدمای معروفی باشن یه کاری رو شروع میکنن و در نهایت موفق میشن، میگیم they had a humble beginning و یا modest beginning. کلمه humble یا modest در واقع معنی فروتنانه میده، ولی در این کالوکیشن یعنی یک در واقع شروعی که تقریبا میشه گفت از صفره. تو یه ایدیمی هم داریم میگیم to start from scratch، به این میگیم شروع کردن از صفر، از ابتدا شروع کردن. Now let's talk about finish and end. بریم در مورد دوتا کلمه finish و end صحبت کنیم. There is a difference between these two verbs. بین این دوتا فعل تفاوت هست. Finish usually implies completing something. وقتی finish رو به کار میبریم معمولا بیانگر تموم شدن یک چیزی هست. Whereas end is used for a more passive situation or state. در حالی که end رو برای یک passive situation، نمیدونم فارسیش چی میشه ولی تو مثال حالا متوجه میشیم، زیاد توضیح سخته. I finished my homework یعنی تکالیفم رو تموم کردم. اما the semester ends in December میگه سمسترمون یا اون ترممون، حالا البته سمستر اینجوری بگم سال به دو نیمه تقسیم میشه دیگه، سالهای آموزشی در حالا حداقل اروپا امریکا، این در ایران هم همینه دیگه اگه اشتباه نکنم، حالا اینو نمیدونم. به اون هر کدوم از اینا میگیم سمستر. پس این سمستر در چی؟ سمستر دوم دیگه، در دسامبر، آخرین ماه سال که میفته حوالی آذر ماه تموم میشه. We need to finish the project. ما احتیاج داریم که پروژه رو تموم کنیم. میبینید تمام کردن، این پایان یافتن. We ended our partnership with that company. ما پارتنرشیپمون یا همکاریمون رو با اون شرکت تمومش کردیم، پایان دادیم.
تفاوتی هست که کاملا هم مشخصه توی مثال ها. میبینید پس یکی تموم کردن، یک فعالیتی رو انجام میدید، شما تمومش میکنید. اینم یه وقتی هست شما به یک چیزی، به یک وضعیتی پایان میدید، اون وضعیت دیگه ادامه پیدا نمیکنه. When you make the final changes to something before it is completed. خب وقتی شما چیکار میکنید؟ اینجا بذارید. When you make the final changes، اون تغییرات آخر، مثلا کار کردید یه دستی به سر روش میکشید. We say put the finishing touches on it. دقیقا همون یه دستی به سر روش کشیدن تو فارسی هم هست. Put the finishing touches on it. finishing touch همون یه دست آخر رو بهش بزنم و تموم بشه. Two expressions used to talk about ending something are come to an end and draw to a close. خب to come to an end و یا to draw to a close هر جفتش به معنی پایان یافتن، تموم شدن. You can also say the beginning of the end. اینم از این چیزاست که تو تلویزیون خیلی مد شد دیگه، آغازی بر پایان، نمیدونم، خیلی هم ترکیب نامعنوس و بیخودیه، ولی خب میگن دیگه. یه جواد خیابانی در مثلا امریکا مثلا یا انگلیس یه هم چیزی از دهنش در اومده و خلاصه اومده تو زبان، آغازی بر پایان نمیدونم فلان چیز. منظور این که دیگه روند تموم شدن این داستان شروع شد. پس you can also say the beginning of the end to describe something that will probably end soon. The explosion at the factory was the beginning of the end for our company. میگه اون انفجاری که در کارخانه رخ داد یک آغازی بر پایان شرکت ما بود. یعنی از اونجا داستان ما شروع شد. از اونجا دیگه شرکت ما به قول معروف افتاد تو سرپاینی و تعطیل شد و رفت. In other words، به عبارت دیگر، the explosion began a process of the company failing and eventually shutting down. یعنی اون انفجاره باعث شد که کمپانی توی مسیری بیفته که به مشکل بخوره و در نهایت هم بسته بشه. When something ends quickly، وقتی یه چیزی به سرعت تموم میشه، then it comes to a sudden و یا to an abrupt end. یک پایان سریع، یه چیزی که به سرعت تموم میشه بهش میگیم an abrupt و یا sudden end. پایان یهویی، یک هو این اتفاق میفته، سرعتش خیلی بالاست. On the other hand، از اون طرف when an activity appears that it will continue forever then we say there's no end in sight. وقتی یه کاری رو مثلا حالا خودتون شروع میکنین، یکی شروع میکنه، معلوم نیست این کی تموم میشه، اصلا ته نداره انگار، میگیم there is no end in sight، یعنی پایانش دیده نمیشه. in sight یعنی در تیررسمون نیست. تیررس حالا آره دیگه در تیررس میشه گفت، یعنی هر چقدر که نگاه کنید نمیبینید این قضیه. حالا این البته که مفهوم فیگورتیو هست، مفهوم استعاری است، ولی به این حالته، یعنی هیچ پایانی برش متصور نیستید. خب ببینیم اونور که چیزی نداره. نه خب اینم از درس شماره 38. امیدوارم که درس رو چندین بار مرور کنید، کویز رو فراموش نکنید، فایل‌های صوتی رو هم حتما گوش بدید و اگر سوالی داشتید توی کامنت ها مطرح کنید. تا جلسه بعدی.